تو این ویدیو میخوایم در مورد تب ویو صحبت بکنیم بچه‌ها. خب یکی از مواردی که خیلی خیلی توی پاور کوئری بهتون کمک میکنه اینه که بتونید سریع اطلاعاتی در مورد اون ستون به دست بیارید. یا مثلا اگر کوئری ستینگتون وجود نداشت میتونید از تب ویو تیکشو بزنید، یا اگر فرمولا بار نداشتید میتونید تیکشو بزنید که بتونید فرمولا رو راحت‌تر ادیت بکنید. دیگه نیازی نباشه که مثل ویدیوهای قبلی ما حتما بریم توی بخش کاندیشنال کالمز یا کاستوم کالمز اون ادیت ها رو انجام بدیم. بریم توی نرم افزار ذره بیشتر با این تب آشنا بشه، ببینیم چه مواردی وجود داره و چجوری میتونه بهمون کمک کنه. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک ویدیوها علاقه‌مندید ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنید و اون دکمه زنگوله رو هم بزنید که اگر ویدیوی جدیدی اومد در جریان قرار بگیرید و بتونید اون ویدیو رو ببینید. خب ما تب ویو همونجور که دارید میبینید بخش اولش توی لیاوتش کوئری ستینگ داریم و فرمولا بار. همونجور که میبینید من الان کوئری ستینگ هم اینجا نیست که سمت راست بود و اون استپایی که انجام میدادم و نمیتونم ببینم و فرمولا بارم بالا نیست که اگر فرمولی بزنم بتونم از همون بالا ادیتش رو انجام بدم. خب برای این کار ما میایم کوئری ستینگ تیکش رو میزنیم، همونجور که دارید میبینید کوئری ستینگز برای من اضافه شد و فرمولا بار هم بزنیم که بالا دقیقاً دارید میبینید که فرمولا بار ظاهر شد که من میتونم اون فرمولایی که زدم رو خیلی راحت‌تر از بالا بتونم ادیت بکنم. همون فرمولایی که تو ویدیوی قبلی دیدیم و بچه به راحتی دیگه از بالا میتونید ادیتش رو انجام بدید. خب بخشای بعدی چی؟ ببینید بچه این بخش دیتا پریویوه. من خیلی سریع میخوام اطلاعاتی در مورد ستون‌ها به دست بیارم. خب کالم پروفایل گزینه‌ایه که میتونه نسبت به ستونی که شما انتخاب میکنید اطلاعات خیلی جامعی بهتون بده. مثلا سیلز میگه کانتش چقدر، ارور داره، خالی هست، دیسکاونتش چجوریه، چند تا یونیک داره، ناو، زیرو، مینیموم، ماکسیموم، اوریج و استاندارد دیوییشن رو بهتون میده. اون حالت پراکندگی داده ها رو خیلی راحت تر میتونید اینجا ببینید. خب این یه قسمتیه. خب من برای اینکه بتونم خیلی دقیق تر اون پراکندگی داده ها رو ببینم یه گزینه دیگه وجود داره به اسم کالم دیستریبیوشن. خب همون روی ستون میاد این پراکندگی داده ها رو بهتون نشون میده که شما میتونید تصمیم بگیرید اگر داده ای این وسط وجود نداشت و خواستید پرش بکنید اینکه چولگی به کدوم سمت باید از مینیموم استفاده کنید یا ماکسیموم. اگر استپ بازه های داده هاتون خیلی بزرگه گزینه مدین گزینه خیلی دقیق تریه، ولی خب خیلی راحت تر میتونید ببینید. خب من قبل از اینکه این کار رو انجام بدم میتونم از کالم کوالیتی هم استفاده بکنم. کالم کوالیتی ولید و ارور و امپتی رو بهتون نشون میده که خیلی سریع میتونید اینا رو ببینید. البته اگر خاموشش کنید و موس روی نوار آبی رنگ ریزی که اون بالا قرار داده که میزان خالی بودن و پر بودن، یعنی میزانی که چقدر نال داره چقدر ارور داره، همه رو بهتون میده با نگه داشتن موس اون رو. خب بخش گو تو کالم هم که با همدیگه دیدیم که میتونستیم سریع بریم سر اون ستونی که میخوایم و کار رو انجام بدیم. یه زمانی هست بچه الان من 21 کالم دارم، ممکنه که توی پروژه تعداد کالم هام زیادتر باشه، پس اسکرول کردن میتونه واسه من اذیت کننده باشه. اینجا از گو تو کالم استفاده میکنم و خیلی راحت میتونم کارم رو انجام بدم. خب ادوانس ادیتور هم که تو ویدیوهای قبلی در موردش صحبت کردیم. اگر بچه‌ها سورستون تغییر کرد اینجا آدرس سورس جدیدتون رو میدید، حالا فایل اکسل توی مسیر دیگه قرار دادید و اینجا دو تا بخش کلی داره. یکی لت داره که دستورات اجراییتونه و اینم آخرین استپی که
دارید کار میکنید. یعنی اگر من بیام اینجا و مثلا بگم ستون اوردر آیدیمو بیام و اسپلیت رو روش انجام بدم که یاد گرفتیم تو ویدیوی قبلی، نگاه کنید آخرین گزینه شد چی؟ چنج تایپ. یعنی اومد ستونا رو شکست و تایپ داده هم خودش مشخص کرد. حالا بریم توی ادوانس ادیتور نگاه کنید، آخریش چنج تایپ، میگه چی؟ تیبل دار ترانسفورم کالم و این سه تا ستونی که برای من شکست و اینجا اومد چنج تایپ رو هم برام قرار داد. خب اینجا یه گزینه‌های دیگه هم بچه‌ها هست که میتونید استفاده کنید. همینجا میتونید از ام استفاده بکنید و شروع کنید به کد نویسی توی ام. مثلا اگه بخواید دو تا ستون رو هم ادغام کنید، ولی خب خود نرم افزار بهتون میده، خیلی راحت‌تر میتونید این کارو انجام بدید. حالت یوزر فرندلی تره تا بخواید اینجا دست به کد بشید، چون اگر اینجا اشتباهی بکنید کل دیتا رو بهتون نمایش نمیده. حالا ما قبلا اومدیم روی خود اپلای استپ گفتیم که چجوری میشه روی اینا کامنت گذاشت. پرپرتیس رو که بزنم اینجا شما میتونید هر کامنتی که داشتید اضافه کنید و خیلی راحت با نگه داشتن موس اون کامنت رو بهتون نمایش میده. توی ادوانس ادیتور بچه شما باید یک استپ قبلتر از اینکه این اتفاق بیفته این کار رو انجام بدید. برای مثال من میام آخر این کدم و کلیک میکنم اینتر رو میزنم، اینجا با دو تا بک اسلش یا اگر چند تا خط داشتید بک اسلش استار تا استار بک اسلش رو براتون انجام میده. خب بریم چند تا خط رو با هم دیگه ببینیم. بک اسلش استار، میام پایین شروع میکنم اطلاعات و اینفورمیشن بیشتری بابت این ستون میدم توی چند تا خط. معمولا برای کدها خیلی خیلی به درد بخور هست تا استار بک اسلش. ببینید خیلی راحت و ساده و من اینجا اینو اوکیش میکنم. دقت کنید برای من قرار داد. میبینید که همه رو پشت سر هم دیگه برای من قرار داد. یادتون باشه اگر اونجا اینتر هم بکنید باز هم اینها رو به همدیگه میچسبونه و بهتون نمایش میده. گزینه بعدی خیلی گزینه مهمتریه به اسم Query Dependency. اینجا دقیقاً میشه همون شناسنامه ورود اطلاعاتتون و اینکه چه کارهایی رو اونها انجام دادید. خب وقتی کوئری دیپندنسی رو باز میکنید با یه چنین صفحه‌ای روبرو میشید که میتونید کوچیکش کنید. از بخش لی‌اوت میتونید اون جوری که یا از راست به چپ یا از چپ به راست یا از پایین به بالا هر کدومو که نیاز دارید. الان تاپ تو باتن از بالا به پایین چیده شده، من میخوام لفت تو رایتش بکنم. این منبع داده ایه که من ازش اطلاعات اکسلم آوردم، دو تا جدول آوردم، اوردرز و پیپل و یک مرجی بین اینها من قرار دادم. یه جایی شما وارد یه پروژه میشید بچه‌ها و میخواید ببینید که این جدول از کدوم منبع داده ای اومده و چه اتفاقاتی روش افتاده، مثل مرج، اپند و بقیه موارد که کوئری دیپندنسی گزینه فوق‌العاده جذابیه و خیلی میتونه بهتون تو این موضوع کمک بکنه. با نگه داشتن موس هم که دقیقاً مسیر رو بهتون میده. یادم گرفتید که توی ادوانس ادیتور میتونید مسیر رو عوض کنید یا توی مبحث خود هوم برید تو بخش دیتا سورس ستینگز، اینجا میتونید چنج سورسش بکنید و مسیر جدیدی رو بهش بدید که این مسیر جدید رو جایگزین مسیر قبلی بکنه. اگر اطلاعاتتون توی جداولتون درست وارد نشد، توی سورستون بهتون اخطار داد، منبع داده ایتون یا آی پیش تغییر کرده اگر دیتا سورس، یا اگر فایل اکسل مسیر اکسلش کلا تغییر کرده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.